خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. این ویدئوی آموزشی حقایق بسیار مهمی رو خدمت شما میخواد بیان بکنه. نگرش شما رو نسبت به زندگی، نسبت به مشاغل و کارها میخواد وسعت بده و بسیار بسیار میتونه راهگشای تصمیمات زندگی شما نازنینان باشه. ما این رو با توجه به اینکه به بچه‌های نازنین تیم مجموعه آموزشی روز زحمت داریم، دست خط من انقدر قشنگ نیست، نوشتیم که تک تک مسائلش رو با هم دیگه بپردازیم و یک مدل جدیدی که تخته نوشته شده بعد با هم دیگه آموزشش بدیم. حالا نمیدونم تا کجا تحمل دارم و اینکه تخته رو وسطش پاک میکنم یا نه میتونم ادامه بدم. بریم ببینیم چی میشه. مسئله ای که وجود داره در این ویدئوی آموزشی چند تا نکته خیلی خیلی مهمه. نکته اولش چیه؟ ما میخوایم بگیم آقا کلن در این دنیا هر کاری، هر رشته‌ای، هر حرفه‌ای، همین که هر روز صبح همه پا میشن تو ترافیک بوق میزنن میرن، بوق میزنن مورد عنایت قرار میدن برمیگردن، تمام مشاغل دنیا در 4 تا دسته کلی طبقه بندی میشن. نه، تمام رشته ها و مشاغل، تمام کارها و شغلها، تمام بیزینس ها و کسب و کارها در 4 طبقه دسته‌بندی میشن. افراد یا کارمندن یا فرمونشون دست خودشونه، خویش فرمان، کاسبن، شغل آزادن، یا کارآفرینن یا سرمایه گذارن. و این ارتباطی با رشته تحصیلی نداره. مثلا فرض بفرمایید که پزشکی شما خوندید. یه پزشک میتونه بره توی بیمارستان استخدام بشه، میتونه بره خودش مطب بزنه، میتونه بره یه بیمارستان تأسیس بکنه، میتونه سهام بیمارستان رو داشته باشه. پس این که من به عنوان کسی که یک رشته تحصیلی رو دارم میخونم انتخاب بکنم کارمند باشم یا شغل آزاد داشته باشم یا کارآفرین باشم یا سرمایه گذار باشم، کاملا وابسته به خودمه، ارتباطی با رشته تحصیلیم نداره. فرض کنید یک شخصی مکانیکی خونده به سلامتی، این میتونه بره در یک تعمیرگاه مکانیکی استخدام بشه، میتونه بره خودش یه مکانیکی کوچیک بزنه، میتونه بره یه تعمیرگاه بزرگ بزنه، نمایندگی بزنه، دیگه فقط نظارت بکنه. یه تفاوت جزئی بین این دوتا وجود داره. این کسب و کارش رو خودش میگردونه، خودش نباشه فلج میشه، کار جلو نمیره. این بر اساس سیستمی که درست کرده داره کار جلو میره، پرسنل داره، نظام داره، اینپوت میشه، آوتپوت میشه، پروسس میشه و در واقع نقش نظارتی داره. بدون حضور خودش هم میتونه اون بیزینسش بگرده و درآمد براش ایجاد بکنه. این نه، باید حتما خودش باشه. کسبه و مشاغل آزاد، کارآفرین مثل کارخونه دار، مثل تعمیرگاه بزرگ، مثل نمایندگی، اینجور چیزاست. میتونه دستگاه های نمایندگی ها رو براشون تامین بکنه، سهامدار باشه، سهامدار نمایندگی باشه، سهامدار دستگاه ها باشه، تجهیزات باشه. من به عنوان یه شخصی که حسابداری خوندم، چه رنگ ماژیکی، این تخفیف خورده بود، ارزون میدادم، ما خریدیم. حسابدار میتونه بره یه جای استخدام بشه، حسابداری بکنه، میتونه خودش مؤسسه حسابرسی کوچیک بزنه، میتونه در اسکیل بسیار بالا مؤسسات حسابداری و کار حسابداری بگیره، بیمه، مشاور مالیاتی، کارهای حسابداری خودش انجام بده، یه مؤسسه حسابداری یا حسابرسی داشته باشه با پرسنل در سطح بالا خدمات حسابداری مالی بده، میتونه سهام خریداری بکنه، سهام مؤسسات حسابداری، سهام شرکت هایی که در بازار بورس اومدن قسمتی از مالکیت کسب و کارشون رو به مردم عادی فروختن. پس رشته تحصیلی تعیین کننده این که من کارمند شدم، من کاسب شدم، من کارخونه دار شدم، من سرمایه گذار شدم نیست. این وابسته به روحیات، شرایط و ویژگی های شماست. این هر کدوم از این دسته ها باید بر حسب علاقه و عشق باشه. این که من بنا به شرایطی در یک قسمتی از این 4 وجهی دارم کار میکنم، حال حاضره. این که تو آینده تو کدوم یکیش میخوام کار بکنم پلن زندگی من میشه.
یعنی من بنا به شرایطم در حال حاضر کارمند حسابداری هستم، یه مؤسسه استخدام شدم، دارم کار حسابداریشو انجام میدم. بعد از یه مدت میبینم که دوست دارم خودم کار بگیرم، خودم کارا رو جمع بکنم. بعد از یه مدت میبینم که من توانایی قرارداد بستن با شرکت‌های بزرگ رو دارم و میتونم کار رو تو اسکیل بالاتری انجام بدم. بعد از یه مدتی میبینم درآمدم اینقدر زیاده که داشتم سکته میکردم، نگران نباش، خرجم اینقدر نیست، پس به جاش میام چیکار میکنم؟ سهامم میخرم، هم کارآفرین میشم هم سرمایه گذار میشم. یه نکته داشت این مثال من، ما چرخه‌ای که از اینجا میخوایم شروع بکنیم به این قسمت ختم میشه و چرخه از اینجا شروع میشه. 1 2 3 4 بگو 1 2 3 4. نمیتونی به یک مرتبه بپری تریدر بشی، نمیتونی به یک مرتبه بپری تولید کننده بشی. شما باید 4 تا کار تو اسکیل کوچیک خودت انجام داده باشی، 4 تا کاسبی کرده باشی، 4 تا مراوده، 4 تا قرارداد کوچیک شخصی انجام داده باشی، کارو به صورت تنهایی تونسته باشی 0 تا 100 رو جمع بکنی، بعد بری کارخونه دار بشی. حالا اسکیل بزرگ متخصصینه دیگه. شما باید کارمندی کرده باشی که بتونی مدیر عامل بشی و کارآفرین و مالک و سهامدار باشی. نمیشه اینا رو حذف کرد. میگه خاکخوریشو کرده به اینجا رسیده و اتفاقا رسیدن به اینها یک بحثه، موندن تو این طبقات بحث دیگریه. این که من بخوام کارمند بشم، بله بر اساس یک سری استانداردها مصاحبه میدم، قبول میشم، خودم میرم یه مغازه میگیرم شروع میکنم به کار کردن، خودم 3 تا شرکت رو میگیرم به عنوان مشاور مالی و مالیاتی، خودم میرم یه مؤسسه حسابداری حسابرسی راحت ثبت میکنم، 2 تا رفیقم شریکیم، ستایی با هم دیگه انجام میدیم، خودم با میشم میرم سرمایه گذاری میکنم تو بازار بورس بدون دانش آگاهی. اما میتونی حفظش بکنی؟ پس به دست آوردن یک بحث، حفظ کردنش بحث دیگری است. این که من از طبقه کارمندی بیام بشم خویش فرما، این که من یه پزشکی باشم که الهی تب کنم پرستارم تو باشی، اگر توی بیمارستان دارم کار میکنم اگه بخوام خودم مطب بزنم بایستی چی تغییر بکنه؟ آفرین، روحیات اخلاقیتون باید تغییر بکنه. هر کدوم از این طبقات یک سری روحیات اخلاقی دارن، یک دانشی دارن، یک جهانبینی دارن، یک وسعت دیدی دارن، یک ریسک پذیری دارن. این افراد معمولا افرادی هستن که ریسک گریزن، زندگی قابل پیش بینی رو دوست دارن، زندگی تو هم با ثبات رو دوست دارن، آرامشش رو دوست دارن. و داخل پرانتز ما نمیتونیم بگیم این از همه بهتره، این از همه بهتره، این از همه بهتره، این از همه بهتره. بهتر برای کی بهتره؟ پرانتز بسته، دوباره بازش میکنم. این کسیه که اعتماد به نفس بالایی داره، این اعتماد به نفسش کمه. این دوست داره کارا رو خودش انجام بده و میگه کسی مثل من نمیتونه این کار رو انجام بده و نمیتونه اعتماد بکنه کار رو به کسی بسپره. این به شدت اعتماد میکنه و برون سپاری میکنه و کار رو میسپره، تنفیذ میکنه کار رو و پست و سمت و مقام و تصمیم گیری رو در اختیارشون میذاره. این کار رو نمیکنه. این اگه خودش انجام نده آروم نمیگیره، به یکی دیگه میده باز خودش شک میکنه و این کلن همه چی رو سپرده، میگه من پول میذارم پول بیاد. پس روحیات اخلاقی هر کدوم از این دسته با همدیگه متفاوته. نمیتونید شما به یک مرتبه بگید که آقا من میخوام تریدر بشم. این از نظر روانشناسی بایستی به این مرحله برسی. اینجا کسیه که پول میذاره با پولش پول در میاره، اینجا کسیه که تجارتش براش مهمه براش پول در میاره، اینجا خودشه که براش پول در میاره، اینجا هم خودشه که براش پول در میاره. پس این روحیات فرق میکنه. دانش، آگاهی، مهارت و ثروت و سرمایه هم قطعا موثره و نیازمنده. مسئله بعدی که بسیار بسیار حائز اهمیته این استش که این تغییر شغل ها، یعنی این تغییر نگاه ها، این که من از کارمندی بشم شغل آزاد، بعد بشم کارآفرین، بعد بشم سرمایه گذار، تو نظام مالی من به شدت متفاوته. یعنی چی؟ یعنی این که خب دیگه تحملم سر اومد.
یعنی چی؟ این نکات رو بهت گفته بودم، نگران نباش. یعنی این. خب ما یه گزارشی داشتیم به نام گزارش عملکرد مالی صورت سود و زیان. یه گزارشی داشتیم به نام گزارش ترازنامه یا صورت وضعیت مالی. گفتیم برای خودتون تهیه بکنید، برای بودجهتون هم تهیه بکنید، برای 5 سال آتیتون هم تهیه بکنید. فرض کنید یه شخص کارمنده، این زمانی که میره کارمندی فرض کنید مفلس فی امان الله، به سلامتی بعد از گرفتن مدرک تحصیلی و اینها 20 میلیون تومان به درآمد میشینه. هزینه های زندگیش رو میاد کنترل میکنه، 5 میلیون تومان، 15 میلیون تومان، 5 میلیون تومان سود براش میمونه. این 5 میلیون تومان رو میاد میذاره تو حساب بانکیش و بالاخره به اولین سرمایه اولیه زندگیش میرسه. حالا اینجا که بعضیا هستن درآمد بالا، هزینه هم موازی با درآمد میدوه باهاش. بهش میگن تو مالی بیماری پارکینسون، تو علم مالی. برای همین بهت میگم هر کسی دکتر مالی نیاز داره باید بیا اینجا تراپیست کنم. این درآمد زیاد میشه، لایف استایل میره بالا، سبک زندگی میره بالا، هزینه میره بالا، اصلا هیچی نمیمونه براش. این بازی شخصیه که دنبال اینه که یه آینده مالی رو برای خودش داشته باشه. موازی با گذر زمان و تورم دائما درآمدش افزایش پیدا میکنه، هزینه‌هاش هم مقداری افزایش پیدا میکنه، کنترل شده، هی این سود بیشتر میشه، هی پس اندازه بیشتر میشه، هی بیشتر میشه، هی بیشتر میشه، به یه رقمی که میرسه بعد میاد به سلامتی وام میگیره. چرا کارمند از وام خوشش میاد؟ چون زندگیش پردیکتبله، یعنی قابل پیش بینیه. میاد مثلا وام میگیره، عمو، دایی، عمو، خاله و اینها همه وام میگیره. بعد میاد به سلامتی اولین خونه زندگیش رو با رهن کامل مثلا خریداری میکنه. بعد میگه آقا جان ما دیگه مفلس فی امان الله شدیم، ما به سلامتی اولین خونه رو خریدیم، تا 5 سال نه جایی میریم نه کسی میاد، نه چیزی میخریم نه چیزی میخوریم نه چیزی میپوشیم. بنابراین با سختی باید قصه رو پاس کنیم. اول فامیلی که صداشون زودتر در میاد رو تصفیه میکنیم، بعد بانک صداش از آخر در میاد. هر کسی دیدیم آبروریزی داره تو فامیل میکنه که اینا من قرض گرفتن این خونه رو من دارن، سریع تصفیه میکنیم پولش رو، به نوبت این کار رو انجام میدیم. بعد به سلامتی وقتی پول رهن خونمون هم تونستیم جور بکنیم میریم توش زندگی میکنیم. بعد که زندگی کرد هی در پی این هستش که خونه بزرگتر، وام بزرگتر، سرمایه بزرگتر. بعد دوباره ماشین میاد به صورت قسطی میخره. این چه طرز ماشین کشیدنته؟ این ماشین رو برمیداره میاد میخره، میگه خیلی خوب ما الان 300 میلیون مثلا 500 میلیون تومان رفته یه دناپلاس توربو خریده، یه 100 میلیون هم دوباره برداشته وام خودرو برای خودش درست کرده. دائم بدهی ایجاد میکنه. اینجا داره خودش کار میکنه، هزینه های زندگیش هم داره پرداخت میکنه، آنچه که میماند منتقل میشه به دارایی‌ها. عمده دارایی هم که داره خونه و ماشینه. هی خونه رو بزرگ میکنه، هی ماشین رو بزرگ میکنه، هی بچه دار میشه، میبینه خونه کوچیک شد، خونه رو یه خواب بیشتر میکنه، ماشین فرسوده شد، ماشین رو دوباره نو میکنه، هی میره ماشین بالاتر، از ماشین ایرانی به چینی، از چینی به ایرانی، هی به بالا به بالا. بعد بچه بزرگ میشه، خرجای بچه بیشتر میشه، بعد قراره 35 سال زندگی بکنه و به سلامتی بعدش چی بشه؟ باز نشسته بشه. زمانی که باز نشسته میشه تا 4 سال تا 5 سال اوضاع خیلی خوبه. چرا؟ چون داره همون تقریبا حقوق کارمندیش رو میگیره و اینکه اوضاع خیلی ردیفه. بعد از 4-5 سال چون دقت بفرمایید نرخ رشد حقوق بازنشستگان کمتر از تورمه، مثلا تورم 40% حقوق بازنشسته ها رو 10% افزایش دادیم، چون نرخ حقوق بازنشستگان کمتر از تورمه، بعد از 4 سال 5 سال یواش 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 میفتیم به چی؟ ایداد من دخلم بود 19 خرجم 20، حالا باید به حال من گریست، دخلم بود 19 خرجم 20. حالا میبینه ای بابا ما بازنشسته شدیم، قرار بود یک عمر زندگی بکنیم، الان دیگه چرا کسری آوردیم؟ ما نوه اومده، نتیجه اومده، الحمدلله به موقع ازدواج کردیم، ندیده اومده و اسمای بعدش که دیگه هی هر چی میره جلوتر بی‌تربیتی تر میشه،
اینا خرجاش بالاست، عروسی بگیریم، جهیزیه بگیریم، ای ددم وای عجب گرفتاری شدیم، حالا باید موبایل رو برداره، اپلیکیشن رو نصب بکنه، بیفته تو خیابون. پس یک چیزی که این ویدیو تلنگر اساسی برای شما نازنینان داره این هستش که برای دوران بازنشستگیتون برنامه داشته باشید. میگی آقای خسروانی من برنامه دارم و بسیار آدم باهوشی هستم، من بیمه عمر و سرمایه گذاری رو اومدم برای خودم در نظر گرفتم که به سلامتی زمانی که بازنشسته شدم بتونم از مزایای اون منتفع بشم. میگم کافی نیست. تأمین اجتماعی نه تنها در کشور ما، در تمام نقاط دنیا امینه، اکسپت کشورهایی که ریت مالیاتیشون بسیار بالاست و اعتقاد دارن جوون کار میکنه، بازنشسته شد همه استراحت میکنن، مثل نروژ، مثل دانمارک. عمده کشورهای دنیا دوران بازنشستگی، حقوق بازنشستگی کفاف زندگی رو نمیده. ناخودآگاه لایف استایل هزینه میره بالا، درآمد کاهش پیدا میکنه، چون سرعت رشدش از تورم کمتر، قدرت خریدش کم میشه. الان یه شخصی تو گرید 1 اومده بازنشسته شده، چون سرعت رشد درآمد افزایشی کم بوده، 4 سال گذشته گریدش شده 4. همسانسازی حقوق بازنشستگان صورت نمیگیره. یعنی یکی با سقف حقوق بازنشسته شده 7 برابر حداقل حقوق. نه حداقل حقوق 7 میلیون تومانه، تقریبا 50 میلیون تومانه. چند سال بعد هی گریدش هی میاد پایین‌تر، هی اوضاعش خرابتر میشه. بعد مجبور میشه کار دوم انجام بده. بنابراین ما باید به فکر بازنشستگیمون باشیم. عمر و سرمایه گذاری دوست دارید بکنید، بنده توصیه نمی کنم، ولی برنامه بهتر باید داشته باشید. حالا چه برنامه‌ای بهتون توضیح میدم. این میشه زندگی یک کارمند. فرقی هم نمیکنه مدیر عامل باشه یا حسابدار ساده باشه، کمک حسابدار باشه، دنده و فرمونش باشه. این 4 تا کوچه بالاتره، این 4 تا کوچه پایینتره، این 4 تا مدل ماشینش بالاتره، این 4 تا مدل ماشینش پایینتره. لایف استایل همه همونه. اگر من علاقه و عشق دارم به این کار خیلی قشنگه ها، ولی زندگیمو نباید بر این اساس بچینم. کسی که فرمون زندگیش دست خودشه، کاسبه، هم تقریبا به همین صورته. فقط بستگی داره تو چه شغل و حرفه و رشته‌ای رفته. اگه شغل و حرفه و رشته خوبی رفته پس وضعیتش خوبه، شغل و حرفه بدی رفته وضعیتش بده. اما اینی که کاسبی کار کرده یه چیز داره توی داراییاش به نام جنس مغازا. اون جنس هم یه دارایی هستش که ارزشمنده، که زمانی که دیگه بخواد خسته بشه اونم میفروشه و راحت میشه. ولی لایف استایل تقریبا شبیه همینه. تقریبا همشون زمان بازنشستگیشون یک خونه کوچولو میگیرن، میگن من و مادرت هم از همینجا شروع کردیم. ما خونه‌ای که اول خریدیم اصلا افقی نمیشد، فقط عمودی میشد وارد شی. در نتیجه شما هم جوونی و خودتون برید اینو درست بکنید. درست شد؟ خب اون کسی که شغل آزاده، باز هم ماحصل درآمد و هزینه‌اش میاد تو داراییاش خرج میشه. جریان نقدینگی، نحوه تفکر جفت اینا عمدتاً به این صورته که از سود و زیان به ترازنامه میاد جریان پول. اما کسی که تو این دسته است، این رختی فکر نمیکنه. اونم ممکنه مدتی کارمند باشه، ممکنه مدتی مجبور باشه که با حداقل سطح زندگیش رو بگذرونه، ولی وقتی که درآمدش زیاد میشه، وام میتونه بگیره، میاد کسب و کار خودش رو راه میندازه. میاد سهام میگیره، درآمد سود سهام ایجاد میکنه. زمین میگیره، بعدن سوله میسازه، درآمد اجاره درست میکنه. ملک میگیره، درآمد اجاره بگیره. سریع سطح زندگیش رو نمیبره بالا. کارمند و قشر متوسط از نظر فکری یا مالی نمیگم، تمرکزش رو افزایش هزینه است. هی اینو بخر، اونو بخر، اینو بخر، اونو بخر. هزینه چیه؟ چیزیه که منفعت جاری آنی داره. کسی که ثروتمنده از نظر فکری یا کارآفرین و سرمایه گذار، تمرکزش رو دارایی هایی هستش که اینها براش درآمد ایجاد کنن. یعنی دنبال اینه که جریان نقدینگی زندگیش رو از دارایی ها به سمت
صورت سود و زیانش سوق بده. میگه این سهامی که من بخرم بهتر از اینه که برم این موبایل و لپتاپ و این ماشین لوکس رو بخرم. این سهامه هر سال سود سهام بهم میده، 3 ساله پولش برگشته. حالا من یه دارایی دارم که دیگه پولی بابتش ندادم، تا آخر اون سود سهام میگیرم. حالا سال 4 میرم ماشین و لپتاپ و موبایلمو میگیرم. پس او هم زندگی میکند ولی تو هم با صبر. او هم به چیزی که دوست دارد میرسد ولی تو هم با صبر. این تمرکزش روی کسب و کارشه، این مهمترین داراییشه. این تمرکزش رو سرمایه گذاریشه، زمین و سهام بیشترین داراییشه و ملک. حالا اینجا چی میشه؟ حالا اینجا این میشه که اینا ساختار صورت سود و زیانشون بعد از یه مدت این ریختی میشه. درآمد کار خودشون، درآمد سهام، درآمد کسب و کارشون، درآمد اجاره. چقدر درآمد داره، تنوع بخشی در درآمدها صورت گرفته. در صورتی که افرادی که از نظر ذهنی ضعیف هستن، از نظر مالی شم اقتصادی ندارن، هی هزینه هاشون متنوع تر میشه. چقدر از این تخفیف خورده، ماشاءالله زیاد خریدی. این هی هزینهش متنوع میشه، انواع و اقسام هزینه. این هی درآمدش زیاد میشه، انواع و اقسام درآمد. تفاوت کارآفرین و سرمایه گذار با اینوریا در اینه که اینها بدون حضور خودشون میتونن درآمد داشته باشن، اینها باید حضور داشته باشن تا درآمد ایجاد بشه. چرا؟ چون اینها دارایی دارن، دارایی درآمد ایجاد میکنه، اینها خودشون باید برن کار کنن، برن دارایی بخرن. پس باید برنامه بازنشستگی زود هنگام داشته باشی. نه فقط این خوبه، کافی نیست. سهامی که درآمد غیر فعال سود سهام برای ایجاد کنه، یعنی پسیو اینکام، نیاز به کار کردن خود نباشه. باز کجا رو نگاه میکنی؟ خوب لگد میکنم زمین بگیری سوله درست بکنی بدی اجاره، کارخونه بگیری بدی اجاره، درآمد اجاره، ملک بگیری درآمد اجاره درست بکنی. این جریانات نقدی باید بچینی تا بگن شم اقتصادی داری. تمرکزت به جایی که اینو بخرم اونو بخرم، سهام داره دیجیکالا شدی، اینقدر رفتی هرچی اون تو دیدی تخفیف خورده خریدی، به جاش بری هی سهام کارخونه‌های مختلف، بیزینس‌های مختلف، تجارت‌های مختلف بگیری. 100 تا کارخونه بگیر، 100 تا سالانه سود سهام بگیر. 100 تا زمین بگیر، 1000 تا خونه بگیر. شما میتونید حمله بکنید. سخنرانی شبیه هیتلر شد. بنابراین منم که اینقدر لاغر شده و ماژیک گذاشتم تو جیبم، شلوارم داره میفته. اگه معلومه برود نیار. این میشه تفاوت دیدگاه. پس من کارمند نمیتونم برم تو بورس سرمایه گذاری بکنم، چون دانش میخواد، آگاهی میخواد، تجربه میخواد. وگرنه میام اینجا هرچی اون پولو دارم میزنم نابود میکنم. فکر نکنید اینایی که اینورم پول دارن، اینا پول نتیجه دانششونه. وقتی خط حرص و طمع معلوم باشه، خونه ای که مصرف میکنی، ماشینی که مصرف میکنی معلوم بشه، دیگه هی نمیافتی اینا هی بهتر کردن. صبر میکنی، دارایی هایی میخری که میزان درآمدی رو به دست بیاری که کل هزینه سالت رو پوشش بده و یه نرخ رشدی رو یه مقدارم بالای تورم باشه. خوبه که من این امپراتوری که ساختم بتونم حفظش بکنم. و این کار رو تو سن 28 سالگی انجام میده. میگه من بازن نشسته شدم. نه اینکه بگه که خیلی خوب 2000 تا زمین گرفته، 50000 تا خونه خریده، 25,000 میلیارد تومان سهام خریده. نه، درآمد غیر فعالش 5 برابر ساختار هزینه‌های لایف استایل زندگیشه. ساده زیست هم هست. پس خط حرص و طمع باید معلوم بشه. کجا به دیگه راضی میشی؟ دیگه میگه خدا رو شکر دیگه راضی شدیم ما. خدایی هم بود مثل این که بیدلی در همه احوال خدا با او بود، او نمیدیدش و از دور خدایا میکرد. و کسی که به فاینانشیال فریدام میرسه، عزیزم تلفظ کن، نترس. یک کلمه انگلیسی یاد بگیر. این همه کلاس زبان رفتی، از کالسکه تا امروز هیچ یاد نگرفتی. فاینانشیال، everybody repeat it please. فریدام. یه فیلم خیلی قشنگ هست به نام شجاع دل.
freedom. و این لحظه با شکوهیه ها که دیگه آزاد میشین. نه ما در واقع در طول تاریخ عصرهای متفاوتی داشتیم. ما یه عصری داشتیم به نام عصر کشاورزی. اصلا عمده مکافات ما از عصر کشاورزی شد. قبلش انسان شکار میکرد، حرکت میکرد. تو عصر کشاورزی گفت آقا اینجا مال ماست، ماس گفت آقا اینجا مال ماست. وایساد به کشاورزی کردن، ستون فقرات و گردندرد و کمردرد و اینا همه از اجداد همین اخیرمون به ما رسید. کسی که زمین داشت ارزشمند بود براش. ثروت واقعی، دارایی واقعی زمین بود. چرا؟ چون زمین کشاورزی درآمد فروش محصول ایجاد میکرد. همین الانش هم همینا. همین الانش هم یه باغ خوب داشته باشی راحت درآمد خوب برات ایجاد میکنه. این داستان کشاورزی اومد جلو، انسان‌ها به سکون رسیدن، ساکن شدن و مالکیت براشون جذاب شد. وگرنه به قبلش کدوم انسان عاقلی در حرکت و زندگی جاری و ساری رو ول میکرد بچسبه به اینکه 20 متر داره همینجا بمونه، 100 سال 120 سال ان عمر زندگیشو باید اونجا تمام بکنه؟ شکار بود، حرکت میکرد، ورزش میکرد، تفریح میکرد، عمر سالم زندگی میکردن، کیف میکردن. این سکون، آب که مایع زلاله، آب که اصلا 75% بدن ما از آبه، آب که خودش باعث تمیزی و پاکی و اینها میشه، اگه ساکت بشه چی میشه؟ افتضاح یفتضح و افتضاح. پس انسان باید در سکون باشه. پس ای انسان این خط حرص و طمع رو معلوم کن، تموم کن. این لایف استایل تو ببند، تموم کن. یه درآمد غیر فعال هم درست کن. حالا تو هر قسمتی که میخوای خدمت گذاری کنی بنا به عشقت. میدونی چرا اینا وقتی میافتن تو عشق و تو استعداد و تو ذات و تو تواناییشون ولکن ماجرا نیستن و هی میخوان به افراد بیشتری خدمت کنن؟ چون همشون هدفشون رسیدن به چیه؟ رسیدن به بارانه. اینا همچو باران میخوان به همه ببارن، به همه خیر برسونن، به همه منفعت برسونن، به همه حال برسونن. چرا؟ چون خودشکوفایی و خودشناسی، خداشناسی رسیده. دیگه منیت خودی وجود نداره، خودش قسمتی از عالم هستی شده. دیگه من مالک اینم، من مالک اونم، این مهمه، این زمین مهمه، این زمین مهمه نیست. من قسمتی از عالم هستیم. من همچون یک درخت در طبیعتم و دارم خدمتم رو به عنوان اشرف مخلوقات انجام میدم. پس خودشناسی و خداشناسی میرسی، خود استعداد یابی بکنی، تواناییات رو شناسایی بکنی، مهارت ها، اون کاری که فقط خودت میتونی بهترین نحو انجامش بدی که به خاطر اثر انگشت منحصر فردت تو میتوانی این کار رو بکنی. وقتی رسید قرن 18 انقلاب صنعتی رخ داد، مرگ و میر کم شد، علم پزشکی پیشرفت پیدا کرد، جمعیت زیاد شد، نیاز به مشارکت و تولید انبوه شد. اصلا علت پیدایش استاک مارکت یا بازار بورس همینجا بود. گفتم ما دیگه نمیتونیم کارمون رو تکی انجام بدیم، بیاید با هم دیگه شریک بشیم کار بزرگ بکنیم. بیاید سرمایه گذار بیاریم کار بزرگمون رو بتونیم به نتیجه برسونیم. پیدایش عصر صنعتی و عصر در واقع انقلاب صنعتی بود. بعد گفتن یک جایی رو تأسیس میکنیم به نام دانشگاه آزاد اسلامی که نه دانشگاه نه اسلامی، فقط آزاده. اینجا افراد داخلش میروند و بعد خارج میشوند. سر یه تایمی میروند، یه تایمی خارج میشوند، توی چارچوبی میان، تو اون چارچوب میرن، عادت میکنن فرم خاصی رو بپوشن، عادت میکنن متخصص بشن، بیان اینجا خدمت رسانی کنن. شما اگه دقت بکنید محیط دانشگاه شما رو آماده میکنه برای کارمندی، چون هدف عصر صنعتی همین بود. و اینجا خروجیش سرمایه گذار هست، کارآفرین هست، کارمند هست، کاسبم همین کار رو داره تو اسکیل کوچیک خودش انجام میده و هدف نهایی همه ارائه خدمت و کالا به افراده و هر چی این رو در جهت استعداد و توانایی در اسکیل بالاتری انجام بده تعریف موفقیت و ثروت واقعی که رسیدن به خودشناسی و خداشناسی رو میرسه. خوشحالی مردم رو به دست میاره، تو ترازنامه زندگیش اعتبار به دست میاره که نمیتونه قابل سنجش نیست. پس ارزشش از تمام اینها که قابل سنجش بالاتره. اشتباه نکنی، اونی که قابل سنجش نیست
به خاطر بزرگیشه. انقدر بزرگه، دل به دست آورده، مهربانی کرده، اعتبار به دست آورده، عاقبت به خیری درست کرده، مردم رو خوشحال کرده، کیفیت زندگی مردم رو افزایش داده. این اگر من به مرحله‌ای نرسیدم که نتیجه زندگی اون رو در قالب 4 تا موفقیت مادی دارم میبینم، اشتباه استنباط نکنم که چقدر حریصه برای موفقیت مادی. حریصه مثل باران بشه، چون با خلقت یکی شده، دیگه از مسائل نمیگذرد که ناراحتش میکردن سطح اهمیتش رو آورد بالا، دیگه همه مسائل از او میگذرد. اویی دیگه وجود نداره که از چیزی بخواد بگذره، قسمتی از عالم هستی شده، چشم دلش روشن شده، با چشم دلش نه چشم ذهنش، با چشم جسمش، با چشم دلش داره میبینه، با گوش قلبش داره میشنوه، نه با گوش جسمش، با دست قلبش داره به دست میاره و با آغوش میکشه، نه با دست جسمش. چقدر ببین عاجزم در بیان اینها با کلمات، قاصر شدم، زبان قاصر شد. چه گویم که ناگفتنم بهتر است، زبان در دهان پاسبان سر است. بنابراین اینجا سازمان تامین اجتماعی درست شد که گفت آقا اینا بیان یه مدتی کار بکنن، اینجا قسمتی از حقوقشونو که 30% ماهانه به من بدن، 23% مالک اینجا بده، 7% هم خودشون. زمانی که باز نشسته شدن من به اینا حالا حقوق میدم. حالا با توجه به تعداد جمعیت که پدر مادرای ما خواهر برادر بیشتری نسبت به ما داشتیم و فرزندان ما خواهر برادر کمتری نسبت به ما خواهند داشت، این بحث درآمد ناشی از بازنشستگی و حساب کردن برای دوران بازنشستگی راحت یک مقدار در حاله از ابهامه. چون 5 نفر کار میکردن، ما 3 نفری داریم کار میکنیم، حقوق اونا رو میدیم، حالا 1 نفر باید کار کنه، حقوق ما 3 تا رو بده. که وقتی فرزند کم میشه، نسل قبلی جمعیت خانوار 6 تا بوده، 5 تا بوده، شده 4 تا، شده 3 تا، شده 2 تا، دیگه اصلا وجود نداره کسی نیستی که کار بکنه اصلا حقوق بازنشستگی تو رو بخواد بده. تو نشین رو 30 سال بخوای این کارو بکن، برای همین از 30 سال شد 35 سال و احتمالاً زمان بازنشستگی من و شما میشه 70 سال. بنابراین اینه نکته ای که اینجا نوشتم که از قلم نیفته، قدر مشاورین ارزشمند و داناتون رو بدونید، قدر اساتیدتون رو بدونید، قدر راهنماهای دلسوزتون رو بدونید، قدر خودتون رو بدونید. خودتون مهمترین دارایی هستید، خودتون تلاش میکنید جهت خریدن طلا نقره به عنوان یه دارایی، خودتون طلا هستید و خودتون از طلا هم طلاترید. تا میتوانید رو خودتون سرمایه گذاری بکنید. هر ماه قسمتی از درآمدتون رو جهت تحصیل دارایی هایی که اون دارایی ها بیاد درآمد آیندهتون رو تضمین بکنه، جریان نقدینگی ناشی از منافع آتی براتون ایجاد بکنه، خرج بکنید. این سهم آزادی مالی شماست. این سهم رسیدن به جایگاهی در زندگی که کار بکنی تو هر طبقه‌ای که دوست داشتی، به خاطر عشقت نه به خاطر درآمد. انگیزت انگیزه عشق الهی به خاطر زیبایی خلقتت، نه به خاطر انگیزه درآمدی که بهش برسی، ماشین و خونه‌ای که بهش برسی بعد دیگه بی انگیزه بشی، بی هدف بشی. قسمتی از هزینه ها یا درستش خرج کرده ماهانتون رو درصدش رو به این اختصاص بدید، درصدش رو برای مسافرت بذارید، برید بگردید. گردش سرمایه گذاری زیر خاکه، دنیاتون رو بزرگ میکنه. کل ایران رو بگردید، کل کره زمین رو بگردید، هر کجا دوست دارید بگردید. مسافرت بسیار خرج درستیه. درصدی رو اختصاص بدید به صورت منظم برای آموزش خودتون، چه بر حسب کتاب، چه دوره آموزشی، چه هر طریقی که میتونید. هزینه های اصلی اینها
هزینه عمر و جوانی و ذهن و مغزت ها. فکر نکنی اون هزینه مالیه ها. اون تحولی که از پیله ابریشم تبدیل به پروانه زیبا بشیم، اون تغییر برای اینکه از یه طبقه به طبقه دیگری بریم که از من میپرسن آقای خسروانی ما کارمندی میخوایم کاسب شیم، ما کاسبی میخوایم کارمند شیم، نظر شما چیه؟ این روحیاتت باید عوض بشه، نگاهت عوض بشه، اطلاعاتت عوض بشه، دیدگاه تغییر بکنه. اینا یه ذره جیگرشون بیشتره، اینا جیگرشون کمتره. کلمه مؤدبانه‌شو گفتم و بنابراین خیلی بیادبی. بنابراین ابتدای درآمد که از محل خودتونه باید این رو بندازید رو دوش دارایی‌ها. به جایی برسید که دارایی هاتون کار کنن، شما چیکار کنی؟ آفرین، زمین و فلک در کارند اما من بیکارم. من زندگی کنم بر اساس استعداد و دانش و تواناییم، خدمت و کالایی رو به مردم عرضه کنم که استعداد و ذات و توانایی و هدف و رسالت و خدمت زندگی من بوده. من بهر این آمدم به وجود. توصیه بعدی به فرزندانتون و خودتون اگر نوجوانید، به دانشگاه اکتفا نکنی ها. دانشگاه برای یه تخصص توی یه کار کوچیک توی اسکیل و چارچوب بسته تو رو آماده میکنه. شما باید همیشه ورای دانشگاه باشید. شما فارغ التحصیل شدی، تازه تحصیلت شروع شده، تازه خودت استاد خودت دانشجوی خودت میشی. همیشه تو هر مقطع تحصیلی باید یه مقطع جلوتر باشی. گفتم استاد نازنینم دکتر شعبانی من چیکار کنم کنکور قبول شم؟ گفت پسر باهوش من، تو اگر فوق دیپلم داری در حال حاضر میخونی، باید کتاب‌های لیسانس رو بگیری و بخونی، بعد بری آزمون قبولی به سلامتی فوق دیپلمت رو بدی. من 8 بار تا حالا کنکور دادم برای فوق دیپلم، لیسانس، فوق لیسانس، دکترا، هر کدوم آزاد سرسری. وقتی داشتم لیسانس میخوندم درسای فوق لیسانس رو میخوندم، رفتم کنکور لیسانس به فوق لیسانس دادم. وقتی رفتم فوق لیسانس درسای دکترا رو میخوندم که رفتم آزمون فوق لیسانس به دکترا دادم. همیشه یه مقطع من جلو بودم. استادم گفت این که همه کتابای فارسی بلدم بخونم پرتاپلا، تو باید کتابای فارسی بهترینش سازمان حسابرسی، از اونها بهتر کتاب انگلیسی بخونی که فاصلت زیاد بشه با دیگران. باید چنان چیزی یاد بگیری که کسی بلد نیست. امتیاز و تغییرت نسبت به اونایی میشه. اینکه همه ریختن این تو، همه میان بیرون. اینکه کی میاد اینجا بیرون یا اینجا بیرون بستگی به خودشه. یکی میاد داخل دانشگاه 4 سال میاد بیرون، اونی که میاد بیرون بدتر از اونی که اون زمان وارد شد. خیلی مهمه ها. مسئله اصلی هم که فکر میکنم همش رو اشاره کردم، مسئله اصلی هم که دوست دارم در انتها عرض بکنم اینه که از تجارب دیگران استفاده کنید. رمان خوندن و افراد و مشاوره و استاد و راهنما. من برادر کوچکیدم، همیشه رو منم حساب کن. استمرار داشتن، متمرکز بودن جهت رسیدن به آن چیزی که واقعا میخوای. وضعیت فعلیت رو بررسی میکنی، واقعیتش رو به دست میاری، استپ با استپ به آنچه که میخواهی میرسی. و در این مسیر فقط از یک شخص میخوای. نبینم از بنده کسی، بنده خدا که چیزی بخوایا، فقط از پروردگار هستی میخوای. خدایا حکمت و ظرفیت و تواناییشو دارم، عطا کن، تلاش میکنم، برکت بده. ظرفیت و حکمتش و قسمتش و تقدیرش در حال حاضر نیست، صبر میکنم، تلاش میکنم، زمانش شد بهم بده. نبینم درگیر انسان ها بشی ها، نبینم از کسی بخوای، فقط از یه نفر میخوای. In the name of God. در نتیجه هیچ وقت ناامید نمیشی. ممکنه از مخلوقات خدا، ممکنه از یک سری از محصول یا کالا یا خدمت مخلوق خدا ناامید بشی یا ناراحت بشی، ولی در مرحله رشد شخصیت شناسید و رشد و پذیرشت علاقه‌مند نیستی ولی دلخور نمیشی، پذیرا هستی. آیا
میپذیری اینا رو، ولی باز هم فقط از یک چیز میخوای. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را، بیا یک لحظه با ما باش پیدا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید از رحمت، تو نام توبه را بنویس، نه توبه نامه، تو نام توبه را بنویس امضا کردنش با من. بنابراین فقط حالا با توجه به رشته‌ای که دوست داری تحصیل بکنید، بنا به استعدادی که استعدادیاب بهت گفت، مشاوره خودشناسی، دیگران شناسی، متوجه شدی، با توجه به بخشی که علاقه داری، تو این بخش میتونه کمک حالت باشه که هر بخشی که دوست داری باشی، چون این بخش سرمایه گذاری کردن رو تمام دارایی است. و باز تاکید میکنم با پول مشکلتون حل نمیشه، دانش، آگاهی و تجربه و مهارت میخواد. برادر کوچک دارید، همیشه هم به جای روش حساب بکنید. زیر سایه پروردگار حق خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزمید.